با سلام و احترام خدمت همراهان خوب کانال نیایش، طاعات و عباداتتان مورد قبول درگاه حق. امیدوارم که در پناه خداوند متعال تندرست و شاد باشید. در برنامه امروز به حکم مراجع برای سیگار کشیدن روزه‌دار اشاره می‌کنیم. لطفاً تا پایان برنامه همراه ما باشید. حکم مراجع برای سیگار کشیدن روزه‌دار چیست؟ از آنجا که برای آگاهی از بایدها و نبایدهای احکام دینی باید به مراجع تقلید رجوع کرد، پاسخ این سوال را که آیا سیگار کشیدن روزه را باطل می کند یا خیر، در رساله ها و استفتاءات علمای دینی جستجو کردیم که در ادامه شما نیز با آن آشنا خواهید شد. یکی از مسائلی که در این ماه باید مورد توجه قرار گیرد، مبتلات روزه است که انواع و اقسام مختلفی دارد. در این فرصت بران شده ایم تا به یکی از این موارد که علما در آن فتوایی داده اند اشاره کنیم. حال ببینیم حکم مراجع در خصوص سیگار کشیدن روزه‌دار چیست؟ آیت الله خامنه ای: احتیاط واجب آن است که روزه‌دار از دودهای انواع دخانیات و نیز مواد مخدری که از راه بینی یا زیر زبان جذب می شود خودداری کند. وجوبة الاستفتاءات بالفارسیه. آیت الله مکارم شیرازی: کشیدن سیگار، قلیان و چپق تمام اینها اشکال دارد و اگر عمدن انجام دهند احتیاط واجب قضای روز است، بلکه استفاده از دخانیات در غیر حال روزه نیز حرام است. احتیاط واجب آن است که روزه دار از کشیدن سیگار و تنباکو و سایر دخانیات پرهیز کند و بخار غلیظ نیز به حلق نرساند، ولی رفتن به حمام اشکال ندارد، هرچند فضای حمام را بخار گرفته باشد. در احتیاط واجب مقلد می تواند به همان احتیاطی که مرجع تقلیدش گفته است عمل کند یا به فتوای مجتهد دیگری که پس از او اعلم شناخته می شود رجوع کند. آیت الله بهجت: عدم افساد روزه به وسیله غبار یا دود غیر غلیظ و غیر جایگزین غذا و غیر مقوی خالی از وجه نیست، ولی عهوت اجتناب است. آیت الله نوری: روزه‌دار باید بخار غلیظی که در دهان مبدل به آب می شود و نیز بنابر احتیاط واجب دود سیگار و تنباکو و مانند اینها را به حلق نرساند. آیت الله زنجانی: در ماه مبارک رمضان سیگار کشیدن و استعمال سایر دخانیات به صورت آشکار به گونه ایست که بی احترامی به روزه به شمار می آید و جایز نیست، بلکه بنابر احتیاط در غیر این صورت نیز استفاده نشود و چنانچه روزه دار در ماه رمضان از دخانیات استفاده کند، بنابر احتیاط در بقیه روز از کارهایی که روزه را باطل می کند خودداری کرده، روزه آن روز را نیز قضا کند. آیت الله سیستانی: احتیاط واجب آن است که روزه دار دود سیگار و تنباکو و مانند اینها را از سایر دخانیات به حلق نرساند و همچنین از رساندن سایر دودهای غلیظ به حلق بنابر احتیاط واجب پرهیز کند. آیت الله صافی: بنابر احتیاط واجب روزه‌دار نباید دود سیگار یا قلیان را به حلق برساند. اگر دود آن را فرو نبرند روزه را باطل نمی کند، ولی تظاهر به آن در این صورت مناسب نیست و به احترام ماه مبارک ترک شود. آیت الله وحید خراسانی: بنابر احتیاط واجب روزه را باطل می کند، ولی اگر کسی این کار را انجام داد واجب است در بقیه روز از مفترات، یعنی چیزهایی که روزه را باطل می کند، پرهیز کند
و قضا و کفاره بنابر احتیاط بر او واجب می شود. نکته‌ای که در احکام بسیار مهم است و در نظرات مراجع در موارد مختلف آمده است، احتیاط واجب و احتیاط مستحب است که در ادامه به تفاوت این دو می پردازیم. احتیاط واجب. احتیاط واجب احتیاط بدون فتوا می باشد. یعنی مجتهد به هر دلیلی از پیش هیچ فتوای قطعی در این خصوص صادر نکرده است و فقط احتیاط یا احتیاط واجب را عنوان کرده است. به عنوان مثال می گوید اگر نذر کند که به فقیر معینی صدقه بدهد، نمی تواند آن را به فقیر دیگری بدهد و اگر آن فقیر بمیرد، بنابر احتیاط باید به ورثه او بدهد. در احتیاط واجب مقلد می تواند به همان احتیاط که مرجع تقلیدش گفته است عمل کند یا به فتوای مجتهد دیگری که پس از او اعلم شناخته می شود رجوع کند. احتیاط مستحب. اما احتیاط مستحب آن است که فقه و مجتهد پس از صدور فتوا در آن احتیاط نیز بنمایاند. به عنوان مثال بگوید در غسل ارتماسی اگر به نیت غسل ارتماسی به تدریج در آب فرو رود تا تمام بدن زیر آب قرار گیرد، غسل او صحیح است و احتیاط آن است که یک دفعه زیر آب رود. یا بگوید واجب است در رکعت سوم و چهارم نماز در حال ایستاده یک مرتبه تسبیحات اربعه، یعنی سبحان الله والحمدلله ولا اله الا الله والله اکبر بگویند و احتیاط آن است که سه مرتبه گفته شود. در چنین شرایطی مقلد مختار است که به فتوا بسنده و عمل کند و یا احتیاط استحبابی آن را نیز به جای آورد، اما نمی تواند در این مسئله به مجتهد دیگری رجوع کند. در پناه حق باشید و التماس دعا.